حمد و ثنا مر خداوند را که نور ایمان داد. غافر و رحمان و رحیم است، پاک از عیب و شرک و نقصان است. صلوات خدای هر ساعت بر رسولی که هست صاحب ذوطاعت. نام پاکش محمدی عربی است، رهنماینده بزرگ و سبی است. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. السلام علیکم برادران اهل اسلام، مهمانان گرامی قدر. الحمدلله ما شما حضور داریم در این خانه الله سبحانه و تعالی و اینچنین در دهه رحمت پیغمبر بزرگوار محمد صلی الله علیه و سلم در شأن این انشاءالله دهه چنین سخنی مبارک میگن: بسم الله الرحمن الرحیم، اولها رحمت و اوسطها مغفرت و آخرها عتق من النیران. یعنی این دهه را به سه تقسیم کردن عزیزان من. یکی دهش دهه رحمت که امروز قرار داریم. کسی که 10 روز انشاءالله خدا خواهد روزه را انشاءالله کاملا پر را انشاءالله میگیرد، الله سبحانه و تعالی به رحمت نظری رحمت انشاءالله اون بنده را میبیند. اگر به نظری رحمت الله مشاهده کند انشاءالله جنتی است اون بنده. و دویمش دهه مغفرت است. الحمدلله الله سبحانه و تعالی میلیون آدمای گناهگار که این ماه بزرگ میشمارند و فرمان الله ش به جا میارند، روزه این ماه شریف میگیرند، ان شاء الله گناهاشون مغفرت میکند. و دهه آخر عتق من النار، سیوم دهه کسی که روزش کاملا انشاءالله میگیرد از ترس الله سبحانه و تعالی، الله سبحانه و تعالی آتش دوزخ برای وی حرام میکند انشاءالله. خدا خواهد انشاءالله حتی که یعنی دوزخ نه انشاءالله خدا خواهد مائل نمیشوید. دوزخ الله سبحانه و تعالی برای شما انشاءالله حرام میکند. عزیزان من بینید این ماه الحمدلله بالکل ماه معتبر است، بالکل ماه عزیز و ماه مقدس است برای امتان محمدی صلی الله علیه و سلم. در کتاب زبدة الواعظین میارد عزیزان من، روی عن النبی صلی الله علیه وسلم قال: اعطیت امتی 5 اشیاء لم تعطى لاحد قبلهم. پیغمبر بزرگوار میگن یعنی داده شد برای امت من 5 چیز داده نشده بود پیش از این امتان یگان تشنم دادگی نبود. 5 شانسی که برای امتای محمدی صلی الله علیه و سلم داد دیگر امتان نبوده است. عزیزان من ببینید چی است این شانس. الاول اذا كان اول لیلة من رمضان ينظر الله الیهم بالرحمه. اولین الحمدلله یعنی شبی یعنی ماه رمضان می شود، الله حق سبحانه و تعالی به نظر رحمتش انشاءالله خدا خواهد بندگان روزه داشتن می دید است. بینید این دیگر پیشین امتان نبود، لکن امتای محمدی صلی الله علیه وسلم یک شانس که اول شب ماه رمضان که انشاءالله دورمد، الله سبحانه و تعالی به نظر رحمت کمی کرد ما شما را انشاءالله میدید است. و من نظر الله الیه بالرحمه لا یعذبه بعده ابدا. کدام انسانی که الله سبحانه و تعالی به نظر رحمت نگاهش میکند ابد انشاءالله و عذاب نمیکند. عزیزان من کسی را که الله مشاهده میکند به نظر رحمتش انشاءالله نگاه میکندش، انشاءالله خدا خواهد ابد عذاب نگرفتار نمیشوی. چنانچه دست شانسی که اولینه که برای امتان محمدی صلی الله علیه و سلم داد. دویم چی است؟ و ثانی یأمر الله تعالی الملائکه بالاستغفار لهم.
خدا امر میکرد در این ماه رمضان تمام فرشته هایی که در آسمان لک لک فرشته ها هستند چیکار میکردن؟ طلب مغفرت روزدارای امت محمد علیه السلام میکردن. امتایی که روزه رو انشاءالله میدارند الله سبحانه و تعالی طلب مغفرت شونه به جانب فرشته ها انشاءالله خدا خواهد. فرشته ها همش دعا میکنن که اللهم اغفر، پروردگارا مغفرت کن امتای محمد صلی الله علیه و سلم. این شانس بین، این شانس است که انشاءالله خدا خواهد برای که فقط مخصوص برای امتای محمدی صلی الله علیه و سلم است. بینین و الثالث ان رائحة فم الصائم اطیب عند الله من ریح المسک. آدم روزدار بوی دهانش در نزد الله از مشک و عنبرم بلند است. الان ما شما گاها در ماه مبارک با کار مشغول میشویم، میتسبیم، جگرهامو میسوزد یا که دهنامو میسوزد، از سوختن بوی ناخوش در دماغ ما شما میرسد، یک بوی سوختگی. لیکن در نزد الله سبحانه و تعالی چی؟ از مشک و عنبرم بوی دهان روزدارای امت محمد علیه السلام بالا میستاد است. عزیزان من ببینید این سوم شانسی که برای چی؟ روزدارای انشاءالله امت محمدی علیه السلام الله دادگی است. و الرابع یقول الله تعالی للجنه اتخذی زینتک. چهارم شانس خدا ندا میکرد جنت کی، ای جنت خط زیب و زینت برای کی؟ امتای روزداری محمد صلی الله علیه و سلم. جنت با تمام زیباییاش خود زیب و زینت میداده. انتظار انشاءالله که امتای محمدی صلی الله علیه و سلم میشود. این چهارم شانسی که بینین الله سبحانه و تعالی برای امتای محمدی صلی الله علیه و سلم داد. توبا للعباد المؤمنین هم اولیایی. می گفته است که تو با جنت باد برای بندگان مؤمن، جنت باد ویها دوستانی من هستند. می گفته است الله سبحانه و تعالی. این روزدارای امتی اینا چی هستند؟ جاشو جنت های. اینها دوستانی منند. میدانیم شما برای یک دوست جانتون میتین انشاءالله خدا خواهد یا نمی. هر دوستا هستند که انشاءالله خدا خواهد ما تعریفاش میشنیم که از اکا و دادر بالا میستند، میگن از خیش و اقربا بالا میستند. همچنین دوستان الله سبحانه و تعالی روزدارای ماه شریف رمضان دوست اعلان میکرد. عزیز من بین این شخص بینین. والخامس یغفر الله تعالی لهم جمیعا. پنجم شانس الله سبحانه و تعالی تمام گناه های گذشته شما را مغفرت میکرد. انشاءالله شما بعد انشاءالله این روزه شما پاک هستین، شما انشاءالله گناه ندارین. مثل که از کودک از مادر تولد می شود، دختر بسر دختر بچه باشد تا سن 9 سالگی، ولی بچه باشد تا سن 12 سالگی بیگناه حساب می شود شریعتا. همچنان شما مثل همین ها الله گناهتون میگذرد. این شانس نیست عزیزانی من؟ این شانسی بلندترین برای کی است؟ امتا انشاءالله محمدی صلی الله علیه و سلم است. یکی پخشی که دیگری که ما وعده کرده بودیم امروز انشاءالله درباره زکات با شما هم صحبت شدیم. زکات در آخر اعلان میکنیم چقدر انشاءالله خدا خواهد سوم است. و امروز خدا خواهد درباره صدقات فطر که یکی انشاءالله خدا خواهد واجبات اسلام است. الحمدلله خدا خواهد در این باره یعنی صدقات فطر صحبت میکنیم. صدقات فطر محترم جماعت در سال 2 هجری انشاءالله خدا خواهد یعنی شده است جاری شدگی عمل است. کسانی که انشاءالله روزه میگیرن انشاءالله البته خدا خواهد پیش از نماز عید تا نماز عید انشاءالله این صدقات فطر باید که انشاءالله ادا کنن. درباره صدقات فطر عزیزان من واجب بودنش الله سبحانه و تعالی در قرآن عظیم و شأن سوره که اعلا است آیت 9 و 10
خداوند میفرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قد افلح من تزکی و ذکر اسم ربه فصلی. همین دو آیت عزیزان من دلالت چی به نماز خواندن عید و دلالت به ادا کردن الحمدلله چی می شود انشاءالله خدا خواهد، یعنی صدقات فطر است. و عن کثیر ابن عبدالله چی میگن؟ عن ابیه عن جده رضی الله عنه ان رسول الله صلی الله علیه وسلم سئل من هذه الآیه قال نزلت فی زکات الفطر رواه الحدیبه. ببینین عزیزان من، کثیر عبدالله یعنی از پدرش روایت میکند وقتی که در حق همین آیت پرسیده شد که یا محمد این آیت در حق چیست؟ محمد صلی الله علیه و سلم که این در حق یعنی چی است؟ دادن انشاءالله صدقات فطر است. قد افلح من تزکی و ذکر اسم ربه فصلی. یعنی قد افلح من تزکی، به تحقیق میگه نجات یافت کسانی که پاک شدن انشاءالله خدا خواهد. البته کسانی که انشاءالله توبه کردن، رو انشاءالله خدا خواهد به طاعت آوردن، رو به عبادت آوردن، از گناه پرهیز کردن، انشاءالله اینها که هستند نجات یافتگان هستند. عبدالله یعنی از پدرش گفتن که حق همین آیت درباره چی است؟ انشاءالله خدا خواهد صدقات فطر. صدقات فطر محترم جماعت از کلمه عربی گرفته شده است. یعنی معنا صدقات فطر یعنی در روز عید یعنی ادا کردن چی است؟ حق بیچاره ها است. یعنی تا نماز عید ادا کنین انشاءالله چی میشود؟ حقش ادا میشد، الا بدیوی همخیل صدقات میشد خلاص. تا نماز عید از امروز سر کرده میتونین شما انشاءالله این چیه؟ صدقات فطر انشاءالله ادا کنین. خب امام بخاری امام مسلم روایت کرده حدیث عن ابن عمر قال فرض رسول الله صلی الله علیه و زکات الفطر صاعا من التمر او صاعا من الشعير على العبد والحر والذكر والانثى والصغير والكبير من المسلمين وامر بها ان تؤدى قبل خروج الناس الى الصلاه. متفق علیه. زیرش امام بخاری امام مسلم انشاءالله خدا خواهد روایت کرده حدیث است. فرض گردانیده شد میگه پیغمبری بزرگوار صدقات فطر یکسا از خرما یکسا از چی؟ ارپا. برای چی خدا یعنی ارپا و رسول الله اینسه ذکر کردن؟ چون که دوری رسول الله صلی الله علیه وسلم ده اکثر نون گندم نبود، بیشتر نون جو، بیشتر انشاءالله خرما بود. بنابراین پیامبر صلی الله علیه وسلم چیکار که بیشتر یعنی خرما که چرا جو ذکر کردن. باقی نکن واجب است علال عبد بندهان ده والحور آزادان ده محترم جماعت، ذکر مردان ده، انثا زنهان ده، صغیر میدهان ده، کلانان ده که در گهوارگی است، در گهواره باشد، شیرخواره هم باشد، صدقات فطر میتیش. چی کبیر 90 ساله باشدم، چی مردک هستی، چی زنک هستی، همه اینها صدقات فطر چی میشود؟ داده میشود عزیزانی من. حساب میکنی انشاءالله 2 کیلو گندم است، 2 کیلو گندم انشاءالله خدا خواهد میگیری، چیکار میکنی؟ البته انشاءالله خدا خواهد ادا کردن حرکت میکنیم که باید که انشاءالله ادا کنیم این چیزا. این واجب است عزیزانی من، اگر نکنی گناهگار میشی. برای چی صدقات فطر میکنیم؟ حکمتش در چی بود است؟ ابن عباس روایت کرده که حدیث بینین قال فرض رسول الله صلی الله علیه وسلم زکات الفطر بینین طعمت للمساکین و طهرت للصائم من اللغو والرفث و من ادى قبل الصلاة فهي زکات المقبول له و من اداها بعد الصلاة فهي صدقات من الصدقات. رواه ابو داود دارمی.
این حدیث ابو دارمی انشاءالله خدا خد روایت کرده حدیث است. یعنی فهمتن که یعنی زکات یعنی صدقات فطر چی هستین؟ دو حکمت دارد گفتن. یکی برای کمبغل ها یاردم کردن است، یعنی همون کمبغل ها هم بیچاره ها هم در روز عید باید که چیکار باشن؟ خرسند باشن. از همون دادگی انشاءالله خدا خواهد صدقات شما و اینها هم چیکار کنن؟ انشاءالله استفاده برن و خرسندی کمتر باشد هم روز عید با عائلش انشاءالله خدا خواهد. و دستارخانی و اینها هم باید که از ناز نعمت الهی انشاءالله خدا خواهد چی باشد؟ آراستگی باشد. یک حکمت شمن است عزیز من. دویم حکمتش است، دویم تحترت للصائم، برای روزداران همین صدقات فطر پاکی است. صدقات فطر محترم جماعت روزه شما را پاک میکند. من میلا لغوی میگد و رفسی گاه ها میشد شما عقارت میکنید، گاه ها میشد انشاءالله خدا خواهد گپ های بیده میزنید، گاه ها میشد روزه ها را خورده میمونه بانیت میکنید، گاه ها به وقت میخیزین، گاه ها حد نمودها میشود. همین صدقات فطر چکا میکند؟ الحمدلله میشود. از صدقات الفطر کل حمامی. عزیزان من صدقات فطر مثل حمام است، مثل یک آب است که انشاءالله خدا خواهد شما بدن تو چیک میشود و چیکار میکنین؟ الحمدلله میدرین میشوین تازه میشین. همچنان روزه شما را تازه میکنه که چی است؟ همین انشاءالله خدا خواهد صدقات فطر است. عزیزان من ببینید باید که ما و شما انشاءالله خدا خواهد چیکار کنیم؟ البته این سعدا کنیم، صاحباش نداشت کنیم. با واقع ابن جراح گفتگی آدم گفتین که صدقات فطر مثل سجده سهو است که سهو سجده سهو خطاهای چکار میکند؟ نماز اصلاح میکند. انما بعد اگر شما یک ترک واجب کنین اگر شما در سجده سهو لازم میشود، لیکن وای سهوان باشد دیگه اگر قصدن کنی گناهگار میشوی. از یاد برم دوگیم سوره فاتحه خوندنش واجب بود نخوندیش، عباره علم ترکه خونده برفتی ترکی چی میشود؟ واجب میشود. یا که دعای قنوت نخوندی، یا که اول کردن نشیشتن واجب بود نشیشتی، یا که دویم 4 رکعت خونده 3 رکعت نخیستن در کار بود، اللهم صلی علی خونده برفتی. خلاص کلام که 21 واجب است بغیر از یک تش دیگر همش خدا خواهد و ترکی یعنی ویش. یا که نمازهای جماعت نه جهریه خوندنی بامداد و شام و خفتن، نمازهای جماعت نه چی است؟ واجب است. نماز پیشین کدی عصر خفیه خوندن واجب است. مبادا الحمد 1-2-3 آیت که خوندی ترک واجب میشه. یعنی که نماز پیشین امام گذاشت چیکار کرد؟ الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم گفتی یک بار به یاد زد که نماز خفیه باقی ماندهش خفیه که رفتن میگیرد ترک واجب میشه. لکن بچه که میکند نماز انشاءالله ادا کردن بعد التحیات خودشه خونده امام باشد یک طرف سلام میتید، یک طرف فقط. اگر تنها گذار باشد 2 طرف سلام میتید، 2 مراتب سجده کرده با 6 التحیات اللهم صلی علی اللهم بارک علی اللهم اغفر لی خونده بچه که میکند 2 طرف نه سلام داده برمده میرود. همین صدقات فطر هم مثل چی است؟ انشاءالله خدا خواهد یعنی نقصانای یعنی روزه را برای پر کردن الحمدلله صدقات فطر میدادیم. عزیزان من اکنون صدقات فطر میدانید مخصوص خورنده ها دارد و یا همه خوردن میتوند. آگاه باشین انشاءالله خدا خواهد. صدقات فطر خداوند در سوره خدا غافر والله علم نام سوره هست خدا خواهد 7 نمودی انشاءالله خدا خواهد مردمی که صدقات فطر میخورد همون 7 نمود میخورد خلاص همه هم خورده نمیتوند. من کتاب زکات نه 7 نمود آوردین. یکم
ایو من له دون نصاب، کسی که پول و مالش به نصاب زکات نمیرسد وی میتونه صدقات فطره خرد. امسال الحمدلله امسال 2022 خدا خواهد جناب مفتی فرمانی، خدا خواهد هیئتی، خدا خواهد انشاءالله شورای علما کتی امسال زکات ما شما 34 میلیون شد، اعلان شد 34 میلیون. کسی که 34 میلیون اگر پول داشته باشد وی نزد شریعت با حساب بشود، بای وی نه زکات صدقات فطر خوردنش حرام بشود. از همین 34 میلیون دونیم فائز 6 خامه کنیم انشاءالله خدا خواهد کم بغلان خدا خواهد خیر میکنیم. یعنی 85 گرم طلا افتاده است. 85 گرم طلا امروز شورای علما ازبکستان زمین الحمدلله 34 میلیون اعلان کردند. از همین 34 میلیون دونیم فائزش 800,000 میشد. همین 800,000 هم میتونی یک کم بغل میتونی 8 کم بغل نه 100,000 تیش 8 آدمی که از من اعلان میکنم همه گروهان داخل خواهد. ما کسانی که 34 میلیون پول ندارن 33 میلیون پول داشته باشدم و با حساب نیست، به کم بغل حساب میتونه صدقات فطر خرد. 34 میلیون این چی است؟ همین آخرون خدا خواهد پول از کسی دارد با حساب میشود. دویم کی است؟ ول مسکین من لا شیء له، یک مسکین کم بغله که هیچی نداره، بیچاره هیچی نداره، کم بغل است، همه مردم ده مشهور است. همون کم بغل چیکار کنه میشود؟ این صدقات فطر داده میشود. دویم و عامل الصدقه فیه علی بقدر عمله. سیوم یک آدم از طرف ما گیم، یک آدم ما تعیین میکنیم که این سال همین هوشیار زمینه صدقات فطر چکار میکنی؟ جمع میکنی، یا که زکات چطور دائم جمع کرده میگردی. همون انسان قدری عملش یک مقدار اگر ما خدا خواهد پولش جدا کردیم و اینم حلال است، چون که وی خدمت دارد، روز به روز کوچه به کوچه ها میگردد، روز به روز خانه به خانه ها میگردد. همون انسان دم حلال است چیکار کنیم؟ از همین سم خوردنش، از همین صدقات فطر. عزیزان من سیوم مکاتب فیعان علی فک رقبتی میکرد. اکنون این مکاتب نیست مانده. مکاتب یک غلام از بازار میخرن کتابت کرده شده میگن خوجینش میکیش خدا خواهد همین تونه 2 ماه مهلت یا که 1 سال مهلت همین $1000 یا $10,000 یافته تی اگر تا من آزاد میکنم میگهد. همون آدم برای آزاد شدنش مردم ها صدقات فطر جمع کرده تیان درست است، لیکن این چیز نیست. الحمدلله در زمان ما شما زمان غلامداری نیست، بیادت شکر الحمدلله همه آزاد است امروز الحمدلله. لیکن زمانهای پیش بود فقها چیکار کردن؟ این مسئله ها را البته داخل کردن، چون که بیچاره قبل از کجا میافت و کتابت میکرد، شرطنامه میکرد با وی میگفت برای وقت کجای کار میکنی میایی همین پول 1 مانده میامی 1 سال نمیایی خواهی در 10 سال میابی همین یافته که دادی تو آزادی. و بیچاره غیرت میکرد حرکت میکرد. الحمدلله چیزا نیست ما شما ده. والمدیون لا یملک نصابا فاضلا عن دینه. چهارم کی است؟ کسی که قرضدار است. برادران مالک نمیشود نصابش، یعنی از قرض اگر جمع کند از نصاب نمیرسد. از نصابی حتی زکاتی که 34 میلیون است قرض زایتی نیست. همین انسان دم البته برای از قرض خلاصیدنش صدقات فطرتین جایز است. عزیزان من مدیون قرضدار امروز بسیار است در بین ما و شما. عزیزان من امروز بچه ها این قرض هم نه که همش نیرنگ است. من اکثرش میزنم قمار میزده است، اکثرش به واسطه تلفن، به واسطه بازی های سپورتی، به واسطه بلاجان نامش نمید. من نامش نمیگیرم، من نفرت میکنم من خیلی بازی ها. از جهت همین امروز ماشین شه $10,000 رو و ها کذا پول شه باید روسیه به همون قرض شوه و برای نفقش قرض شدستگی نیست. وی قمار بازی دارد.
قمارباز ها امروز اوج گرفت. عزیزانی من این حرام است. از خدا نمیترسی؟ پول حلال تا در حرام صرف میکنی. حلال را حساب، حرام را عذاب. ایاد نبرار، حالی حرام عذاب داره. این دنیا هم انشاءالله آخرت نمال عذاب داره. نکی کاره قمار بازی نکن. کدام بازی که ما بین پول میمانی و حرام است. بازی که به کدام نمودی سپورت باشد. عزیزانی من از خدا ترس. جوانای توپ توزک امروز میشنه و من چندین میلیون پلاش باید داده است. خدا نمیترسی؟ مهنت که برای وی حلال کار کن، برو کسب کن، زندگی خوب کن. بیچاره پدر روستا بگه بعضیاش پول کافته گشته است. پدراش بچه ما قرض ادا کنه افته. این پدرها مادرها در غم و غربت گوتیده برفتگی. بعض بچه های نمازخوان است بدبخت. چی میدانه من نماز نخواند با 5 وقت. تو نماز چی گفتم بخوانی؟ تو نماز خوانی قمارباز باشی، نماز خوانی نشکش باشی، نماز خوان باشی گریزن باشی، نماز خوان باشی عرق خور باشی، رود سیاه به همون نمازت. نماز نیست وی. وعده الله هست. الله سبحانه و تعالی در قرآن میگه این سخن آفریدگار است. استعیذ بالله ان الصلاة تنها عن الفحشاء والمنکر. نماز میگه شما را از کارهای فحش و فاحشه میدارد. ندارد و این نماز نیست. گر نمازت از سری صدق و صفا نیست، اگر در کعبه گذاری روا نیست. نمازی که پازده نباشد کعبه برا خونش در کار نیست. پیش خدا قدر نداره اون نمازت. نماز کن قمار بازی کن باید. نماز کن امروز با سیگارت کشیده گرد. سیگارت حرام است. از دخان و حرامون. اکثری جوانای نمازخوان سیگارت کش. اکثری جوانای نمازخوان ناز کش. همین میزیبت برای نمازخوان. با نمازخوان است که زیناگر. خدا نگه دارد. این مسخره بازی است خلاص. این نمازخوانی تو هم یک مسخره باز است. یک مسخره باز بین مردم میبراید. تو پیش خدا نه مسخره باز داری، لیکن الله جزاش مقرر تای. دنیات درگیرون از الله ترس. الله میدونیم بابای ما و شما چی میگفتن؟ دورگیری سختگیر است. دور میگیرد. بنده خدا خود کیلومتر میپرتید، لیکن همین خیل میگیرد که خدا خود انشاءالله یک گمر گریه میکنی. دورگیری سختگیره. خدا مهربانه، لیکن جبار صفت دارد، قهار صفت دارد. باید ما کجا رفتستیم؟ بجای پولی بیچاره خیر کردند، برای احسان کردن. بیچاره پدرک نخلاق اکشی مکسیم خریدتی، مادرک انشاءالله خلاقت حج بر مگون که تو موشیکی. بیچاره زن تا خوش رو بخورون، بچه یکات بخورون، صاحب علم شکن، صاحب کسب شکن انشاءالله خلاقت. آبرو در علم است. آبرو در علم است عزیزانی من. علم یادشته. یا دخترکات خدا خواهد انشاءالله خوش رو تربیه کن، خوش رو آموزونش، خوش رو خورونش، خوش رو پوشونش. در خانه گوش نیست، در خانه ناز و نعمت زیاد نیست، قمار میزنی. با قمار خدا 15 عصر پیش حرام کردگی بود. 15 عصر پیش سوره مائده را خوان. من چند بارا در صحبتام این آیت من تاکیدم بر تاکیدم گفته گستم که 4 چیز خدا حرام کردگی: عرق، قمار، بت پرستی، فالبینی، بخشگی حرام است. یک آیت من خدا سوره مائده 90 آیت کتاب بخون. اینجا تفسیر های توجیکشم است، ازبکستم است، همه نماز زبان که امروز تفسیر است. کشا خان بین خودت بین، بچهش بین خودت بین. این سخن خدا است، این سخن آفریدگار است، سخن پیغمبرم نیست. الله فرمان کرده ما و شما را. نکی کار است. توبه کن گرد، امروز وقت است. الا توبه نکنی خدا خواهد خدا نمی بخشد.
امروز شنیده ساده، فهمیده ساده. علماها مبارزه برسن گفته ساده نوت، لیکن چه افسانه میشماریش. در یه دوزخ نمیرفتیم، مالک شاه دوزخ که تمام وجودش علاب است، میگفت اسقفو، بیستین. شما در دنیا یگان عالم نبود، یگان پیغمبر نبود که شما را گوه که عذاب پگه خدا حبس خانه داره، قوا خونه داره، عذاب داره، نگفتو. و بفچن که آره گفتاد. گفته میگد عالمان برگوش احمقان افسانه بود. ولی بعضی احمقان افسانه این چیز. با چشم بد با ما را نگاه میکنی، با چشم بد نگاه میکنی، خوب نگاه میکنی، ما فرمانی الله همه رسونیم. الله ما مجبور دارد. الله میگد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یا ایها النبی بلغ ما انزل الیک. ای پیغمبر، ای جانشینای پیغمبر، خاموش نشین. کجایی که میشینی امر به معروف کن، نهی از منکر کن. وظیفه عالم، وظیفه داملا، خودت مولا پیشوا میگیری، وظیفت کجایی میشینی امر و معروف کن، کجایی میشینی نهی از منکر کن، بدعات و حرامات گم کن. مردمی که زلادت رفتن به سوی هدایت دعوت کن. فهمونش این شاخه داخل مبارزه بر این وظیفه هر یکی ما و شما است. و فی سبیل الله، کسانی که در راه خدا میگردن طالب علم ها هستن. عزیزان من، طالب علم های هستن که امشوز کانترکت دارن، طلبه های علم کانترکت هاشون سپردن تو سسیان، میتونی خدا خود یاردمش کنه از صدقات فیتر. الحمدلله. این هم یک گروه امینا است. بعضی هستن که ایول منقطی الغزات این در ابو یوسف، امام ابو یوسف گفتن کسانی که غزات رفتن نمیتونه اذیت بیماریشو، صدقات فیتر برای حلال است. امام محمد گفتن که ابن سبیل ایو من له مال لا معه، و یعنی چی است؟ مالدارن که در تاشکند است، در مسکو است و مالش در خانهش است و این گفتن حلال است. یکی گفتن منتقاتی الحج، یک آدم حج آرزو دارد، مدتی 10 سال 15 است که پول جمع میکنه بیچاره که یک جمع کنم و یک خانه خدا برم زیارت کنم. همین انسان هم صدقات فطر حلال است. اما آدم حلاتون شنیده داشتن که یک از نیت کرده که دائم انشاءالله چیکار میکنم، فقط من خدا خواست خدا رسون اگر حج میرم خانه خدا زیارت میکنم، آرزو شاید دلش گم میزنه بیچاره، لیکن مبلغ نداره، یاردمش کنه از صدقات فطر. الحمدلله. لیکن با صدقات فطر مسجد ساخته نمیشوه، با صدقات فطر کپروک ساخته نمیشوه، با صدقات فطر بلیسه ساخته نمیشوه. گویفتی صدقات ماه رمضان درمد بعد 4 تا بندیت برمده فتوا میتیه با از خدا نمیترسه. صدقات فطر همه گروه آدم ها میخرن الا جواب میتی، اگر بای نتی پل تا کف رفته کش نمیگیری. اما دا یک کس نتی که شریک به بای باشد رفته صدقات فطر دیگه کم بغل بیچاره نتیش، محتاج نبودش. خدا خواهد انشاءالله سپارید نکن چیز نه، ما کپروک میکنیم، ما آم میبراریم، ما نساس میخریم، فلان میکنیم، با پلی حلالت خر. بعد از این خدا خواهد انشاءالله دستون پرتا دستون خدا خواهد دیده که یک شد عواد میشوه. این مینا با همین پول نمونده شدگی نیست، این پول نمی گروه آدم ها میخرد خلاص. اینا خدا فرمان کرده ساده ای. ما و شما وظیفه دار کسی که همیسان اداش کن. صدقات فطر امسالش 8000 سوم شد یک آدم در برادران. گندم در بازار 4000 سوم است. 2 کیلو گندم است. امام اعظم رحمت الله علیه فتواش همین است، مذهب ما و شما پیشوای خدا خواهد مذهب، یعنی 2 کیلو گندم، خواه گندمتی خواه 2 کیلو آرد هم که میشود، متخذ منه از گندم چیزی که گفته میشود، یعنی آرد میتونین یا که همین سم پولش ادا کنین، پول هم میشود خدا خدا انشاءالله. مثلا گیم که 8000 می 10 کس باشی 80000 سوم
اگر مبادا شما یکان جا داده نتونین بیاید مسجد نسپرش انشاءالله خدا خواهد. من هر سال ایسه اعلان میکنم، ما هر سال همین یا که امامای محلا جمعش کنم بیارن اینجا در آخر خدا خواهد 2 روز پیش از ما خدا خواهد شب 27 هم اگذرانیم، روز 28 همون پلایی که از محلا آورده است همون محلان کم بغلاش تقسیمش کنیم. بعضان نمیدونیم که آرده سپرین اینجا نخدا خواهد. ما پلی شما را خیانت نمیکنیم، ما از الله میترسیم و برای من حرام است، برای مسجد حرام است. مسجد ما استفاده نمیبریم هیچ وقت در حیاتم تا زنده هستم، تا این سال استفادهش نبردیم، این بیم بدم نمیبریمش انشاءالله خدا خواهد. چون که مسجد پلی حلال و همون وظیفه خراش است، همون بیچاره است خدا خواهد انشاءالله و نوازش میکنیم و یارم یک روز خرسن شوند. همون روز عید ماند ما و شما و یارم دیگه کاش خدا خواهد نیم کلا گوشته می 1 کیلو موافق من که دیگه کاش بجوشه. گفتن که حکمت صدقات فطر یکش موی سفیدار، یعنی هم بیچاره ها را یاردم کردن عزیزان من. برای این آگاه باشیم هممون انشاءالله خدا خواهد. هممون از الله سبحانه و تعالی ترسیم، هر یک وظیفه که گذاشته می شود در وقتش ادا کنیم، جاش نداشت کنیم انشاءالله خدا خواهد. یا که در همین ماه زکاتاتون بتیه، این همین ماه خیر و سخاوت است انشاءالله خدا خواهد. 34 میلیون اگر پول داشته باشی میشینی خدا خواهد 1 سال جمامت تا جمع است که انشاءالله خدا خواهد یک کلکولتر در پیشت پرتا کند قرض دادگی چی کارگی همش مالی تای. اگر خدا خواهد ماشین برای پول بانک کردگی باشی به زکات داره، خانه خریدگی برای پول بانک کردن زکات چه میتی؟ $10,000 باشه $10,000 به پولی ازبکی 34 میزنیش، چند که شود فویز میبروریش. 34 نه 800 تی 72 نه چند کنن تی 74 نه 1600 میتی، همین خیلی با ایلوه کنه میبریش. ادا کنین حق انشاءالله الله سبحانه و تعالی این همون میلیون با کرد میتید، 2 چندان کرد میتید. با یک قول با یک احسان 700 خدا فضلت از حدی به حد. میگه اگر 1 سومتی من 700 سومت میتیم. خدا سوره بقره 1 سوم شما را شهر داد، یعنی که یک آدم 1 دانه گندم میشونونه، بینه 1 دانه گندم شونونه، همون 1 دانه گندم در بهار چی میشود؟ 7 خوشه میشود. 7 خوشه میشود. میگه 7 خوشه میگه 100 دانگی چی میگیرد؟ گندم 700 میشود عزیزانی من. 1 سوم تو نخدا 700 سوم میتید. نترس بانکرات نمیشه. اگر زکات نتی البته بانکرات میشه. یا میدوزنش یا پلی کس نمیتی خدا خواهد بالکل این کار میشه، یا که از طرف حکومت یک مصادرهش میکنند، یا که میگه نتی یک درد خدا میداد دستت، همون دردک نباید پول صرف کم میگردی تا سال دیگر ادا کن انشاءالله خدا خواهد. نترس، این فرض الهی است، این سنجش الهی است. الله از روی پول ما شما را میسنجد، کنی پول شیرین است می فرمان الله. قرونی ملعون بی بدبخت امک بچه بود حضرت موسی که بارای خزینش 40 شتر کشاله میکرد کلیتاشه. وقتی که زکات انکار کرد به همون پول مال و دنیاش امروز 1 متر زمین کشیده رفته استش. خدا میگه درده میتید، یک درده یک بلای میتید صرف کشتن نگیری. نترس خدا خواهد. کم بغل شو که دعا میکنه از تحت دین حق خدا را ادا میکنی. همین کم بغلا وظیفه خیلی ما هستن عزیزانی من، ما پولدارا ما آبرودارا را وظیفه راستخورشون است. خدا روز که من خود مسکین من گشنه بودم برای چی من نان ندادی؟ بندم خداوند آخه تا از خوردن و آشامیدن منظر بودی کو همون محل نفلانچی گشنه بود، اگر هوا میدادی ریزاگی من میافتی. من تشنه بودم برای چی آبم ندادی؟ گفت از خداوند تو منظر هستی از خوردن و آشامیدن. علما میگفتن که خدا نمیخوره نمی آشامه، تو میگوی که من تشنه بودم آبم ندادی، اما فلان چی تشنه بود آبش میدادی، انشاءالله خدا خواهد من آب دادگی بشیدی. بین الله روز قیامت حجتت میکند. اگر نتی الا خدا خواهد اینها همش مارو کشده میشود. روز قیامت همین پلکایی که میتی سوره توبه بین
سوره توبه این آیت است، میگه روز قیامت کسانی که زکات نمیتید، من میگه در آتش دوزخ میتسفانمش، در پیشانی وی، در دمگه وی، در دلی وی زیر میکننش. مثل حیوانات را امروز برای گم نشیدنش میسوزانن پوستکاش بیچاره. این مردمی که گرد جاهل ما حیوان آزار میتیم، حال انسان همون. حدیث صحیح امام بخاری دست، یک زن یک پیشی که شما بعضی بهمون اصلا گربه میگن، همین پیشی که در خانه قوا کرده گشنه مردگیش ند عبادت کننه بود دوزخی شد. ایواد نپدار، ولی تق نداری حیوانه که بیچاره هم آزارتی بیچاره تقمه همچنان دیگه تقمه میزنن. برای چی؟ مفسر گفتن که پیشانی، دمگه، دل گفت. چون که میگه پولدار اگر مبادا یک بیند کم بغل بینیش جیج میکرد، نه یک جا اومدی بدبخت بوده، یا که به دلش بعدش میدید است، یا که پیش میگردوند است. برای همین دمگه و پیشانی و پیش گفت زیرت میکنه تقمه. اگر مال داشته باشی خدا خواهد 40 گوسفند داشته باشی، یا که 33 تا گاو داشته باشی، اینا هم اگر در چراگاه باشن اینا هم زکات شه. اگر نتیه روز قیامت همین حیوان ها را خداوند پاهاشون که آزارت میتیه. بله عزیزانی من، انشاءالله وقتم شده است، الله فرصتیت با خدا خواهد تنیسیت باشد جمعه دیگر خدا خواهد صحبت میکنیم. دین ما دین سخاوت است عزیزان، بته بدادن کم نمیشود انشاءالله. خدا خواهد چند قدر بتی هم خدا میتید. تو میگه شاعر مثل تیشه مباش، دایم به طرف خود متراش، تو مثل اره باش، گاپ پیش و گاپ عقیب باش. اره شو همه اره کشی، یک خدا خواهد قوزه تو پونش ایشت میپرده، یک قوزه تو پونش اوچید. یعنی میگه تو باید دست جمع که بینش داده بیس، خیر کرده بیس. از صدقه تو ترود بلا و تزید العمره. حتی صدقه میگه بلا را دفع میکنه. هم بلا میومده وقتی که صدقات میکنی وام خودی هم آسمونده میده کجا میری؟ همین سری داملا رفتستم و حمال یک سمک یک بیچوله داده گرد، ممکن نیست بینه بلا زده نیست. حتی تزید العمره، عمره زیاده میکنه. میگه نترس عزیزی من، بدادن کم نمیشود. همین حاتم توی میدانن، حاتم توی بگی خدا خواهد یک جمعه صحبت کردگیم با صحبت میکنه، این ضرر ندارد، خودش کافر است. لیکن از جهت سخاوت الحمدلله در تمام دنیا نامش مشهور شد. تمام دنیا امروز حاتم تویش میگن. همین خیلی سخاوتمند بوده است که یک تا کم بغل اگر 40 دروا خزینه داشت، 40 هم خیلی خانه‌های مسجداری تیلا همین میشیشته است. همین کم بغل اگر از 40 دروازش بیاد 40 بار هم خیلی قوزه که میداده است نمیپرسید استم که تو کی هستی. حتی مادر سنجیده که مادرش میگن من خاتمی تو وقتی که در بین مردم دائم نامش ریواد گرفت، آشکارا شدن گرفت، سخاوتمندیش میگه سنجیده میگه 40 در برات میگه یک بار نگفت که تو کی هستی. میگم قوزه کرده داد میگه. بعدی حاتمی تا گذاشتن بعد دادرکش میمونن، میگن که بعد همین دادر شود. بعد مادرش میگن که قومای عزیز میگن این حاتم نمیشود. گفتم برای چی نمیشود؟ این گفتن اگر وقتی که من حاتم تولد کردم تا یک از شیری من نمکد این نمیمکید، لیکن این چی وقتی که نه تولد کردم یک سینه ما میمکید یا چه قبضه میستاد با نخرندش، این هیچی نمیشه. های بادا گفتن آخیز میشه گیست. گفتن میگه موندنش میگن خزینه بانش کردن. بعد مادر میگه روز میگه فرنگیش پرتافتم. بعد یکم در آمد دوست کشید در آی خدا خیر کن. دیم 4 من دیگه گفت گیش نگفت کم بغل بدهید 4 کف داد ماخین اول بخور. بعدم خیلی میگه باشه برداشتو گفت میگه اگه امروز برای کم بغلا دری سخاوت بسته شد. من نگفتم که تو نمیشه، من 40 در اومد دادم اکد یک بار نپرسیداد. تو بعد بخواه 4 در امروز مزامت داری. مثل همان باش انشاءالله خدا نام در جوان مونه. سخاوت من یکم جنت میدرد، یکم وقت موزیق است این چیزایی که برای شما میرسونم روزش میشود. یکم در جنت سخی میدره، علیم هم نمیدره، حاجیت هم نمیدره. مجاهدی که در راه خدا ضد کفار جنگ کرده مجاهد هم نمیدره جنت، یکم سخی میدره. نه شانس
برای سخاوتمندان خدا شانس دادگی از به ملال. نکی ما میترسیم بانکرات میشم، شیطانی معلوم چیز میگه نتیبو همین قدر رفتی در پلرما کار کردی اومدی همین که مهنت نمیسوزی. این چیکار میگی کم بغل با چیورا باشن شوریو این خدا زده وقتشو بوای میگه بتش بوای میشه. ولی تو خدا هم تر نزنه با شکر که و یا فیلم نخند و تنها نزن که ساعت میشه که سرت میآید. بیچاره خدا کارش کم بغله تو کارگیش نیستی تو. و بیچاره با تنها نزن کدام یک بیچاره کم بغل میگه جان داملوجه همین تری دروازه من نه بیزار شدم. این چطور میگذن حقارت کردم میگذن که همین بندخ نمیتین. خیلی چیکار کن مخی الله همین ترم کرده. بیچاره آبی دیدش ریخته است. نیاریم تایی داری من. تو چه اندازه رسیدی تو یک سوم دادی نامرد ناکس تنها میزنی. میگه دستی راست تیه چپت نفهمد. عزیزی خدا وقت هم شده است انشاءالله خدا خواهد یکی استازی ما و شما داملا اولوغبیک هستن انشاءالله عزیزانی من در مکتبی ما و شما انشاءالله یگانه غالبی انشاءالله خدا خواهد ازبکستان شدن. یک تا مقصد همون پولی که غلبه کردن انشاءالله پدرشونه مادرشونه من جوان مرد الحمدلله گفته حج میبرن خودشون خدمت میکنن قطعی الحمدلله خدا مبارکش کند. همین برادر فرزند یافتین اهل ایمان هستند اهل تقوا هستند نماز خوانند در مسجد ما هر روز حضور دارند. همین برادر فرزند یافتین نامش محمد الامین موندین الحمدلله که مثل پیغمبر. بعداً در حق فرزند و در حق ما دعا کنین روزای نزدیک سفر دارن الله سبحانه و تعالی یکم عملهاشون خدا به درگاهش قبول کند. خدا خواهد خانه کعبه رفته خدمت پدر مادرشون کردن این مردی هستن انا قیمار نزن خدا خواهد مثل این برادر خدا خواهد اتا پیکتا به پلی حلال حج بر و این راضی شو خدا خواهد الله هست راضی میشه. حسنی بس یک موی سفید دیدن بیچاره پیشتکش یک چیزی کلوله طواف خانه کعبه دارد. در دنیا 7 عالم زور است یکیش حسنی بصری است رحمت الله علیه. مثلا بچه بنده خدا است بیام همین پیشتنگی تا یک گوشی یک نمونو خونه خدا را گرم نزنید. خونه خدا را گفتن تا آزاد گفت زیارت کن گفت میدانی گفت حضرت گفت این مادرم میشود. گفت چند مراتب حجش آوردی؟ 7 مراتب حجش آوردم. از شما یک سوال میکنیم که آیا من همین 7 مراتب حج آورده حقی بچگی من ادا کردم؟ حسن بصری گفتن که رحمت الله گفتن ای گفتم بنده خدا اگر خدا 70 سال عمرت تیه 70 سال عمرت تیه 70 مراتب پای بیاده حجش بیاری یک شبی بیدار خوابش ادا کرده نمیتونی. یک شبی که میگه مادر رنج کشید نتوان به 2 جهان برکشید نمیتونی گفتی 70 سال خدا عمرتیه. من جوان برادر خدا خواهد سفر دارن خدا این فرزند شدم در آینده مثل خوش شخصی دانا مثل خوش اسلام پرور خدا جو الله کند عمرشون دراز کند خدا فرزندشون به این برادر الله مبارک گرداند. یکی برادر مادرشون بیمار بودن خواستین که دعا کنین خدا شفات یاد. البته با عزیزانی من از مادر چیزی شیرین‌تر دنیا نیست از پدر مادر عزیزتر نیست عزیزانی من. اتیکا میگم اگر مباد یک آدم کشی یک آدم کش هم ده بیا فقط عطا پت نگو که عطا پا همین جان عطا جان اپا جان من همین یک آدم کشتم اگر سیر تا برو توف درد گو نمیخواه که در پود خور زنه یکی زن تکو خدا خواهد سهرک رکلام میکنه جورا تکو روز بعد مزدت گرخ میگه آدم کشه لیکن پدر داری مادر داری خدا خواهد قنات پشت پناه الحمدلله نیست عزیزان من. هوشیار باشیم خدا خواهد در این ماه ها خدمتاش نمجا بیاریم. در این ماه ها خدا خواهد یک مایده خرما اسمی یک مایده خدا خواهد اصل اسمی یک مایده مایز اسمی خدا خواهد تیب شو خدا خواهد قوه گیرن الحمدلله امروز روزه دارن خدا خواهد شبها گاهاش در دنگکاش خوابریم غنیمت هستن. آدم به آدم غنیمت آدم غنیمت انشاءالله خدا خواهد بریم. وقتم شده است عزیزانی من. دویم اکه قادری جان خدا خواهد من دیپوتاتی ما و شما است 50 دانم خدا خواهد خیر آوردگیان عزیزانی من. خدا خواهد من برای خدا خواهد کارگران میگم
خدا خواهد بعد این نماز انشاءالله بعضی موی سفیدان در اول میتین خدا خواهد، بعد دیگر البته خدا خواهد شرایطاش میدانین، اما موشی زمین اما خدا خواهد کی چی است میدانیم. البته همون چیزا تین و در راه خدا ماه رمضان را خیر کردین تا که یک روز درست البته خدا خواهد فایده برن و در حق همون برادر دعا کنین الله باز دولت چونم عمر چونم فرزندگاشی که در راه دین هستن الحمدلله دو چی میدانم 5 وقت نماز خوان هستن. این مسجد آبادشون بسیار سالی گذشته همت کردن، خداوند اون برادر رو هم خیر احساناشون قوتشون همه مسافران الله آمده کار شدیت در این زمان خدا خواهد مشقت الله سبحانه تا گجای نباشن صحت بوده جو سلامت با کیسه های پر با روی های سرخ مثل این برادرها خیر احسان شدن. من دیروز میداره یک کم از یک پارتر بچه ها آرد دادن در راه الله، روغن دادن، گوش دادن، پلاس دادن خدا خواهد الحمدلله بچه های ما اشتراک کردن بردن حقاشون دادن. خدا مبارک هرچند دیگر قینی هم باشد لیکن بچه همون در غمی چی است هوشیار زمین هستن. خدا مبارکش کند، خیراشون بدرگاهش خال کند، سعادت انشاءالله دو دنیا نه این دنیا نم آخرت نه الله رسول نشو. و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین بفضل سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله. ای پاک و پروردگارا آنچه مسئله که ذکر کردیم اولا به هر یکی مایان عمل کردن را میسر بگردانی، در دلهای مایان نور ایمان، نور قرآن، نور اسلام ناجایگیر بگردانی، همیشه برای راست برای صراط مستقیم هدایت نماییم، توفیق طاعت و توفیق عبادت کرامت نماییم. آنانی که خیر احسان کردن، آنانی که در اینجا دست برداشتند هر شبها بعضی خدا خواست سوداگرامون برای تامین کردن آب هر روز پشکه آب آوردستند. پروردگار خیر احسان آنها را به درگاهت قبول نمایی، سایبان آخرت بگردانی و آنچه آرزوهایی که دارن خواه دینی است و خواه دنیاوی همین اهل جمعیت و همون احسان کنندگان خداوند را به فضل و کرمت برآورده خیر بگردانی. بیمار اسلام خدا خود شفای کامل، خزدار اسلام خدا خود نجات، بی فرزند اسلام فرزندهای صالح و کرامت نمایی، به توفیق اسلام توفیق بگردانی. آنانی که از ما گذشتن محتاج یک کف دعا هستند خداوند قبرهاشون پر نور آخرتشون آباد بگردانی. آنانی که در سفر هستند عزم سفر دارند مثل کبوتران هر روز سیل سفر دارند خداوند سفرهای با برار صحت بردی سلامت با کیسه های پر با روی های سرخ نزد خاندان نزد پدر و مادر نزد وطنی عزیز برگشتنش رو الها نصیبه بداری. سوداگرا را در سوداش، هنرمندا را در هنرش، کاسبا را در کسب کارش، امروز که دهقانی ها که امروز در اوج است دهقانی ها را در دهقانیش، طالب علم را در علمش خداوندا برکات عطا نمایی. کسانی که برای نیست کردن خدا خواهد دین حرکت دارند، برای مسجدها را بستند، برای ما از راه دین گردوندن نقشه ها دارند خداوندا در نقشه هاش خودت کارشو بگردانی. جناب عالی هم خداوند عمر دراز، رزق فراغ، تنیسیت، خاطر جمع از هر گونه بلاهای ارضی و سمایی الله خودت نگهبان باشی. تا رئیس ناحیه از برای بهبودن زندگی مردم سعی کوشش دارند خداوند در سعی کوششی آنها برکات عطا نمایی و این جمهوری ما و شما را از بلاهای ارضی و سمایی خداوند در پناه نگهبان باشی. این استقلالیت آزادی که چی در دین و چی در دنیا نعمتی بسیار داد تا قیامت خداوند پایدار بگرداری. 25 روز دیگر روزه موند برای ما خداوند خودت قوت صبر عطا نما و شبها را برای قیام گردوندن خداوند خود قوت فراوان بگردان. اللهم افتح بیننا و بین قومنا بالحق انت خیر الفاتحین و صلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و علی آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.